اجازه و سپاس از همه دوستان و برادران، مخصوصا مسئولین و اراکین تنظیم نسل نو هزاره مغول که بانی جلسه و کنفرانس پرشکوه امروزی به یادبود بابا و رهبر قوم استاد مزاری شهید می باشند. می خواهم به نوبه خود شمه از خصوصیات زندگی رهبر شهید و درس‌هایی را که ما از زندگی و شخصیت او میتوانیم بگیریم خدمت شما به عرض برسانم. زندگی و شخصیت استاد مزاری همچون زندگی و شخصیت هر رهبر سیاسی و اجتماعی دیگر دارای ابعاد گوناگون است. شاید از دیدگاه‌های گوناگون بتوان تصویرهای گوناگون از شخصیت و زندگی استاد مزاری برداشت، چه آنکه او محور یک مقاومت و محور آزادی خواهی و عدالت خواهی و آرمانهای پرشکوه یک ملت بود. طبیعی است که هر کس به سهم خود در مزاری چیزی را می دیدند که در اطراف او حلقه می زدند. مزاری در حقیقت یک منشور چند رخ بود، یک آینه بود در ابعاد گوناگون و هر کسی از هر محور که نگاه می کرد در مزاری تصویر را می دید که آن تصویر نقطه کشش او به سوی مزاری بود. مزاری یک فرد روحانی بود، یک پیشوای مذهبی مردم که در جریان یک مقاومت پرشکوه به رهبر ملی قوم تبدیل شد. بنابراین در وجود مزاری آرمان‌های گوناگون تبلور می‌یافت. درست است مزاری برای بعضها شخصیت کاملا مذهبی بود و حق هم بود. مزاری فرد معتقد به مذهب و ارزش‌های مذهبی بود. مزاری می‌خواست مذهب واقعی و راستین را در جامعه‌اش پیاده کند که بر مبنای آن هر انسان این سرزمین به حق و حقوق انسانی خود برسد. برای مزاری مذهب یک شعار نبود، یک پوشه نبود و یک نقاب نبود. مزاری مذهب را یک راه می‌دید، راهی که او و ملتش را به سوی خدا می‌کشاند. بنابراین بعضی‌ها با درک خصوصیت پرشکوه روح مذهبی در مزاری به سوی مزاری گرایش می‌یافتند. بعضی‌های دیگر در مزاری یک چهره ملی می‌دیدند. در این چهره خود مزاری تجسم آرزوهای فروکفته یک قوم بود، قومی که در نظام ستمبار حاکم بر کشور ما به جرم تبدیل شده بود. بنابراین هر کسی که آرزو داشت تا این ملت را از زیر یوغ ستم نجات بدهد و ورق سیاه گذشته را در تاریخ این ملت برگرداند به سوی مزاری گرایش می‌یافت. در خصوصیت‌های فردی خود نیز مزاری برای هر کسی یک الگو بود. مزاری در تقوای خود برای انسان‌های متقی یک الگو بود به تمام معنا. مزاری همه وجود خود را به خاطر آرمان خود وقف کرده بود. برای کسانی که از ضعف و ذلت و زبونی ملت خود رنج می‌بردند، مزاری مظهر شجاعت و شهامت بود. غرور مزاری برای این جمع یک شکوه بود که برای آنها همه گذشته را جبران می‌کرد. برای کسانی که به تاریخ سیاسی افغانستان با دید عمیق
مطالعه می کردند و می اندیشیدند مزاری یک چهره فیلسوف بود، یک سیاستمدار خبیر و ورزیده. ما در یکی از صحبت‌هایی که استاد شهید مزاری با استادان پوهنتون کابل داشتند حضور داشتیم. حدود 35 نفر یا بیشتر از آن از استادان پوهنتون کابل در سال 1372 به دیدار استاد مزاری آمدند. شما می‌دانید کسانی که در یک جامعه رشته علمی را پاس کرده باشند طبعاً حق هم دارند که صاحب غرور علمی باشند. بنابراین اینها تصور می‌کردند که در افغانستان عناصر جهادی همه فاجعه آفریدند و همه اینها در دادگاه ملت محکومند. باید عناصر روشنفکر و متفکر این جامعه از فرد این رهبران حساب بگیرد و برای اینها بگوید که شما جنایت کردید. استادان پوهنتون کابل هم با همین دید خدمت استاد مزاری رسیدند. صحبت جالب بود، حدود 2.5 ساعت طول کشید. هر کدام از استادان پوهنتون با لحن و ژست خاص خود برای استاد مزاری صحبت می‌کردند و از این که شما پوهنتون را به سنگر تبدیل کردید، مکاتب را به سنگر تبدیل کردید، جوانان مردم را از تحصیل باز داشتید، کشور را به خاک و خون کشاندید، اکثریتی از مردم را مهاجر و آواره ساختید و این چیزها حرف می‌زدند. استاد مزاری 1 ساعت تمام این سخنان را با متانت و بردباری گوش کرد. بعد 1 ساعت و 15 دقیقه برای اینها صحبت کرد. به هر حال که استاد مزاری چی گفت باشد، اما در هنگامی که استادان پوهنتون کابل از اتاق استاد مزاری بیرون می شدن، همگی به یک نقطه اعتراف داشتن، با همدیگر می گفتن که اگر بگوییم رهبر سیاسی و ملی در افغانستان کیست، می گوییم مزاری است. این رهبر را ما در تاریخ افغانستان سراغ نداشتیم. نتیجه صحبت استاد مزاری برای تمام روشنفکران کابل یک دیدگاه تازه نسبت به تاریخ افغانستان بود. برجسته ترین حرف استاد مزاری برای استادان پوهنتون این بود که من از شما انتظار نداشتم که به عنوان روشنفکر زیربنای تاریخی این کشور را نادیده بگیرید و بیایید جنگ‌های کنونی در کابل را یکسره محکوم کنید. نه، ما هم از جنگ نفرت داریم. هر جوان مردم ما که در اینجا به خاک و خون میافتند برای ما یک داغ است. اما شما باید بدانید که زیربنای بد و ستمسالاری‌های گذشته در این کشور ناگزیراً باید به همین انفجار اجتماعی منجر میشد. این برجسته‌ترین حرف استاد مزاری. در دومین سمینار بررسی مسائل سیاسی افغانستان در پوهنتون کابل استاد مزاری سخنرانی دارد در مورد تاریخ گذشته افغانستان و عامل فاجعه هایی که در افغانستان رخ داده است و طرحی که استاد مزاری برای بیرون رفت از این فاجعه ها دارد. روز دیگر هم در صحبت هایم اشاره کردم، حالا هم در حضور شما دوستان و برادران به صراحت اعلام می کنم که این سخنرانی استاد مزاری یک دیدگاه کاملا جدید نسبت به تاریخ سیاسی و اجتماعی افغانستان است و اگر کسی پیدا شود که در طول 100 سال تاریخ افغانستان از میان تمامی روشنفکران و رهبران اجتماعی و سیاسی این کشور دیدگاه را پیدا کند که به عمق و صمیمیت و صراحت دیدگاه استاد مزاری باشد، ما حاضر هستیم که بدترین جرمها را بگردانیم. این سخنرانی را دوستان چاپ کرده‌اند و امیدواریم در دست برادران برسد و می‌بینند. برای بعضی های دیگر استاد مزاری نمونه اخلاق فردی بود. هر کسی که در زندگی خود از نقابها و نفاقها رنج برده بود در مزاری یک صمیمیت می‌دید. فردیت مزاری عین شخصیت مزاری بود. ظاهر و باطن مزاری از همدیگر تفکیک پذیر نبود. برجسته ترین خصوصیت مزاری را شما در اینجا می‌بینید
که در 3 سال مقاومت غرب کابل همه کس به خاطر عدالت و به خاطر جبهه‌ای که مزاری برپا کرده بود خون داده بودند، جوانانشون داده بودند و اما هر کسی که پیش مزاری می آمد احساس میکرد که باز هم از مزاری بدهکار است، قرضدار است. چرا؟ به خاطر که مزاری هیچگاه در کس روحیه را تقویت نمی کرد که در ظاهر او غرور ایجاد کند و در باطن او سستی و کاهلی و تنبلی. مزاری همیشه یک حرف را برای تمام پیروان خود، برای تمام همراهان خود میگفت که شما همه به خاطر خدا و به خاطر نجات مردم خود تلاش میکنید. هیچگاه حق ندارید که بیایید به خاطر تلاش خود مزاری را مورد ملامت قرار بدهید یا منتبار بسازید. میگفت من منتکش کس نیستم. همین اخلاق استاد مزاری حتی در روابط خارجیش تأثیر گذاشته بود. حبشی یکی از دوستان وزارت خارجه جمهوری اسلامی ایران هست، ترک زبان هستند. امسال در بامیان در حضور هیئت ایرانی یک نکته را در مورد عزت نفس و مناعت طبع استاد مزاری گفت او کسی بود که برخلاف اکثر رهبران جهادی افغانستان هرگز به خاطر پول پیش کس گردن خم نمی‌کرد. گفت همیشه با ما که صحبت میکرد، با آقای ولایتی که صحبت میکرد، با اکثریت مسئولین نظام ایران وقتی که صحبت میکرد میگفت اگر شما با ما همکاری و کمک میکنید به خاطر علی و به خاطر خدا و به خاطر مردم کمک کنید، اگر به خاطر من کمک میکنید یک تنگه به من ندید. این حرف او. به هر حال مزاری را در بعد شخصیت اجتماعی که به عنوان محور مقاومت قوم مطرح است میتوان در دیدگاه‌های گوناگون مورد مطالعه قرار داد و از همین جا هست که مزاری واقعا محور صادق و صمیمی هر فرد میشود. در غرب کابل اندیشه‌های متضاد در اطراف مزاری به هم گره می‌خورند. شما هیچ گونه جنگ ایدئولوژیک را در غرب کابل یا در جریان مقاومت غرب کابل مشاهده کرده نمی‌کنید. چرا؟ به خاطر که مزاری کسی بود که تمامی اختلافات ایدئولوژیک مردم خود را در محور خود حل می‌کرد. او محور انسانی ایجاد کرده بود. شما اختلاف قشری در اطراف مزاری نمی‌دیدید که مثلا مزاری آخوند است، همه آخوندها با از مزاری حمایت کنند ولی دیگران با مزاری نباشند. نه، اصلا اختلاف قشری در اطراف مزاری وجود نداشت. اختلاف سنی در اطراف مزاری محو شده بود. طفل غرب کابل تا پیرمرد غرب کابل همگی در اطراف مزاری یک حاله را می‌دیدند که اون حالت نقطه کشش اینها بود. طفل غرب کابل در روزهایی که استاد مزاری با مردم دیدار میکرد از پیرمردان مشتاقتر و علاقمندتر به دیدار استاد مزاری بودند. شما در فیلم‌هایی که از آن صحنه‌ها هست می‌توانید این لحظات را مشاهده کنید. اختلاف جنسی در اطراف مزاری از بین رفته بود. زن و مرد غرب کابل همزمان و همسان در اطراف مزاری گره خورده بودند. هیچ کسی هیچ نقطه‌ای را پیدا نمی‌توانست که نقطه اختلاف و تفرقه و دوئیت بین زن و مرد غرب کابل باشد. نه. و اختلاف سنی در غرب کابل نبود. ما در هر لحظه از سرنوشت اجتماعی اقوام اگر مطالعه کنیم بزرگترین مشکل همین اختلافات سنی هست. جوانان با یک احساس هستند، پیرمردان با احساس دیگری هستند، کودکان با احساس دیگری هستند و این احساسهای متفاوت گاهی با هم تصادم میکنند. اما در اطراف مزاری اصلا از اختلاف سن حرف نبود. پیامی که در ذهن یک پیرمرد غرب کابل جرقه میزد در عین زمان در ذهن یک کودک و جوان غرب کابل جرقه میزد. در سنگر غرب کابل پیرمرد و جوان دوش هم دیگر بودند. سنگرهای غرب کابل حاصل فداکاری‌های همزمان پیرمردان و جوانان غرب کابل است. بنابراین وقتی که ما از مزاری صحبت میکنیم باید او را به عنوان محور برای مردم خود در نظر بگیریم که خواستهای گوناگون اجتماع و مردم ما را در خود منعکس میکرد. مزاری را اگر بگوییم تنها یک شخصیت پیور مذهبی بود، مزاری را
محدود ساختیم. اگر بگوییم تنها یک شخصیت ملی بود و جز قوم خود، جز ملیت خود به دیگر چیز نمی‌اندیشید، باز هم مزاری را محدود کردیم. اگر بگوییم که مزاری یک انسان متقی بود، باز مزاری را محدود کردیم. اگر بگوییم یک سیاستمدار بود، باز هم مزاری را محدود کردیم. نه، بهترین صفت همین است. قوم ما قوم آگاه است، ملت ما ملت آگاه است و مزاری بابای این قوم و بابای این ملت. یعنی در بین یک ملت آگاه محور شده بود. هر کسی هر نیازی که داشت، این نیاز خود را در وجود مزاری رفع شده می‌کرد. بنابراین پیامی که بعد از شهادت مزاری هم باید در میان ما باقی بماند، همین محوریت مزاری هست. اما در بعد دیگر دشمنان مزاری است. ما یک بار مزاری را در چهره دوستانه یا در دیدگاه دوستان مزاری مطالعه میکنیم که گفتیم محور است برای همه. یک بار مزاری را در دیدگاه دشمنان مزاری مطالعه میکنیم. در این لحظه هم مزاری یک منشور است که در 3 جبهه مورد کوبش قرار میگیرد. ببینید شخصیت اجتماعی و سیاسی یک ملت همان طوری که از دیدگاه‌های گوناگون مورد احترام و محبت قرار میگیرد، از دیدگاه‌های گوناگون هم مورد ضربه قرار میگیرد. دشمنان هم از جبهات گوناگون بر علیه مزاری حمله میکنند. ما از بقیه جبهاتی که بر علیه مزاری و مقاومت غرب کابل صف گرفته بودند فعلا نام نمیبریم. فقط 3 جبهه را به طور مشخص یاد میکنیم که برای همه ما چهره هایشان مشخص است. یک چهره دشمن مزاری حاکمیت انحصاری و خونریز است. یک چهره مزاری ماهیت است که با سرنوشت حقارتبار و زلالتبار ملتی که مزاری به او وابسته است رشد کرده، بزرگ شده و هر گونه ایستادگی این قوم و این ملت را اهانت به سرنوشت خود و به تاریخ خود می‌دانند. و یک جبهه دیگر کسانی هستند که نوکر و اجیر بیگانه ها میشوند، اجیر دشمنان میشوند، به خاطر پول با مزاری خصومت میکنند. این 3 جبهه بسیار واضح و روشن در غرب کابل است. من میخواهم که امروز لااقل به عنوان یک فرزند شما مردم تجربه را که از زندگی و شهادت استاد مزاری گرفتم برای شما فقط در شناخت دوستان و دشمنان مزاری ارائه کنم. گفتم دوستان مزاری اینهایند. هیچ کس را حق نداریم که در محوریت مزاری از اظهار ارادت و احترام به مزاری محروم بسازیم. هیچ کس را. هر کسی از دیدگاهی که به طرف مزاری نگاه میکند حق دارد مزاری را بت بسازد، الگو بسازد، سرمشق خود بسازد. این حق را دارد. ما هم از دیدگاه دیگری که وقتی به مزاری نگاه میکنیم حق داریم و کسی دیگری هم حق دارد. بنابراین همه ما باید این نکته را توجه کنیم که ارادتمندان مزاری در محور شخصیت مزاری به هم پیوند میخورند و هیچ کس حق ندارد که این محوریت را تکه تکه کند یا مزاری را شقه شقه کند، بعضی مزاری را برای خود بکشانند و بعضی برای خود بکشانند. نه، مزاری شخصیت جامعه همه ارزش‌ها برای ملت ما. در جبهه دشمنان مزاری هم ما همین حالت را داریم. یک چهره از جبهه دشمن مزاری به طور خاص فعلا جبهه فاشیسم کابل است. ما چرا این جبهه را دشمن مزاری می‌دانیم؟ به خاطر که این جبهه وارث حاکمیت انحصاری در این سرزمین است که جز با کشتن و از بین بردن و نابود کردن هستی دیگر نداشته است. مسعود آمده است گام به گام در نقطه‌ای رسیده است که باید سلسله حاکمیت‌های ظالمانه در این کشور را در قوم خود امتداد بدهد یا در قشر خود امتداد بدهد. بنابراین صفی که در اینجا بر علیه مزاری ایجاد می شود، اولین صف حاکمیت انحصاری است. حاکمیت انحصاری که با دادن حق و امتیاز به مردم بیگانه است، دشمن است. در خاطر این حاکمیت اصلا نمی گنجد که به انسان این سرزمین حق انسانی بدهد. چرا؟ به خاطر که پوشیده شدن حق یک جمع انسانی در این سرزمین حاکمیت انحصاری را صاحب وزنه ساخته است.
این یک مسئله است. مسعود وقتی که می آید در عریکه قدرت تکیه می زند که این قدرت با خون 62% انسان این سرزمین مستحکم شده است، حق دارد انسان خونریز باشد، حق دارد با فریاد عدالت خواهی مزاری خصومت کند و حق دارد با جبهه عدالت خواهی غرب کابل از در ستیزه وارد شود. چرا؟ به خاطر که در این جبهه انسان قد بلند کرده است که برای 7 میلیون انسان حق میخواهد و مسعود ذهنش و مفکورهش تا هنوز با مفکوره عدالت سیاسی در این کشور انس نگرفته است. به همین لحاظ نمیتواند تحمل کند که کسی بیاید حق انسانی 7 میلیون انسان را از او بگیرد. این خاصیت حاکمیت‌های انحصاری است. اما حاکمیت‌های انحصاری در کنار خود به خاطر پوشاندن حق مردم و پوشه‌های ضرورت دارند. مسعود در تنهایی خود وقت وارد جبهه غرب کابل می شود با تمام غرور و خود بزرگبینیش در هم میشکند. 4 جنگ که سیاف و دستور مسعود بر علیه غرب کابل کرد شکست خورد. چرا؟ در جبهه رویاروی میخواست همه این ملت را حذف کنند. در جنگ اولی که شورای نظار با حزب وحدت داشت شکست خورد. چرا؟ به خاطر که در جبهه مستقیم وارد شده بود در غرب کابل و امکان ندارد یک ملت بپاخواسته و آگاه را از حق انسانیش محروم کرد. طبیعی است که شکست مال انحصارگر است. اما مسعود به خاطر اینکه پیروزیش را در جنگ انحصاریش تضمین کند ناگزیر به حلقه های دیگر ضرورت دارد. حلقه هایی که از لحاظ پوشه های ظاهری خود با جامعه به اصطلاح محکوم شده و محروم شده پیوند داشته باشد، ولی از لحاظ ماهیت خود مثل حاکمیت انحصاری تشنه به حق و خون این جامعه باشد و این ماهیت تشیع درباری است. تشیع درباری یک ماهیت دجال و ظالم و حق‌کش در خدمت حاکمیت‌های انحصاری است. دوستان باید متوجه باشند که در طول تاریخ وقتی که حاکمیت خواسته است حق هزاره را در جامعهش نابود کند، ناگزیراً باید پوشه‌ای برای خود انتخاب میکرد. اگر نه امکان نداشت 7 میلیون انسان را برای ابد و بردگی اجتماعی کشان یا هویت خر بارکش را برای آن داد. باید کسان دیگری هم باشند که در خر بارکش سازی این جامعه دستیار حاکمیت انحصاری باشند و این تشیع درباری است. کسانی که از لحاظ پوشه مذهبی با جامعه هزاره وابستگی دارند اما از لحاظ سرنوشت تاریخی و سیاسی خود دشمنتر و خصمانه‌تر از هر کسی دیگر با اینها برخورد میکنند. هر خونی که از بچه هزاره در این سرزمین میریزد در حقیقت خون هست که در کام یک شیعه درباری نیز میریزد. وقتی که هزاره به عنوان 7 میلیون انسان در این جامعه سرکوب شود و تجزیه اجتماعی دچار شود، طبیعی است که حاکمیت 100 فامیل و 200 فامیل و 500 فامیل را نور چشم خود می سازد و شرط این که این 7 میلیون انسان را آرام کند. تشیع درباری چنین ماهیت است. بنابراین همانطوری که خصومت حاکمیت انحصاری با مزاری خصومت است که هیچگاه پایان ندارد، همانطور خصومت ماهیت تشیع درباری با مزاری خصومت پایان ناپذیر است. اگر مزاری که تا دیروز هویت برده اجتماعی داشت امروز بیاید در حاکمیت سیاسی کشور مدافع حق مردم خود شود، دیگر این شیعه های هم نژاد با حاکمیت انحصاری را چی میکنند؟ بنابراین مزاری همان طوری که در ذهن حاکمیت انحصاری جرم است، در ذهن شیعه های درباری جرم بدتر و سنگین‌تر است. حاکمیت انحصاری حداقل به یک ملیت یا به یک قشر از یک ملیت وابسته است. میتواند در درون آن ملیت پایگاه زندگی خود را مستحکم کند، اما شیعه درباری به عنوان یک ماهیت زالو صفت اجتماعی هرگز نمیتواند بدون مکیدن خون جامعه هزاره در جامعه زندگی کند. این یک ماهیت است، ماهیتی که همیشه خصمانه و کینه‌توزانه برخورد کرده است. چیزی که در اینجا قابل توجه و یادآوری است این است
که شیعه های درباری متاسفانه هیچگاه به شیعه احترام نداشتند، عقیده نداشتند. همان طوری که خون هزاره برای اینها منبع رزق و حیات بوده است، مذهب شیعه نیز چنین بوده است. اینها مذهب شیعه را روپوش برای تمام خیانت‌های خود در حق یک جامعه به خون تپیده ساخته بودند. بنابراین شیعه علوی، شیعه پیرو رسول، شیعه پیرو امام حسین هیچگاه با حاکمیت‌هایی که به خون مردم تشنه باشد دست مثال برادری و موافقت نمی‌دهند. کسانی که ما به عنوان شیعه درباری خطاب می‌کنیم کسانی هستند که ماهیتاً هم با شیعه مخالف هستند و هم با هزاره مخالف هستند. فریاد عدالت گستر شیعه یا خون که از حلقوم امام حسین در سرزمین کربلا ریخته است برای شیعه درباری بیشتر از هر چیز دیگر وحشت انگیز است. شیعه درباری یک ماهیت زالو صفت و انگل است، ماهیتی که از یک رو پوشه شیعه را به رخ کشیده است و از یک روی دیگر دشنه خونین حاکمیت شده است. این دومین چهره دشمن با مزاری. این چهره مثل حاکمیت انحصاری هرگز با مزاری آشتی پذیر نیست، چرا که جنگ مزاری و اینها جنگ سرنوشت است. سرنوشت یکی با سرنوشت دیگر پیوند دارد. از هستی یکی نیستی دیگر زاده می شود و از نیستی دیگر هستی دیگر بار می گیرد. هزاره می میرد، هزاره قتل عام می شود، هزاره نابود می شود. خون هزاره افتخار کشیدن را در افتخار ریختن در کام حاکمیت تشنه و خونان را کمایی می کند. اما شیعت پهلونشین سیاف می شود. اما شیعه درباری دشنه مسعود می شود. اما شیعه درباری خون افشار را در جام می ریزد که باید وهابیت آن را سر بکشد. بنابراین قتل عام شدن هزاره هستی و زندگی شیعه درباری را در حاکمیت انحصاری تضمین می کند. این یک مسئله. شاهد این حرف که شیعیان درباری چقدر کینه‌توزانه با مزاری و با حرف مزاری و با فریاد مزاری خصومت داشتند، عبدالواحد ورسجی یکی از روشنفکران تاجیک است که امسال در بامیان آمده بود. او و پهلوان یحیی که هر دو از حاکمیت کنونی کابل هستند به صراحت اعتراف می‌کردند که قبل از حادثه 23 سنبله استاد مزاری با حاکمیت کابل در بسیاری از موارد به توافق رسیده بودند. به خاطر که احمد شاه مسعود پس از شکست در انتخابات حزب وحدت به این نتیجه رسیده بود که دیگر با مزاری نمیتواند ستیزه کند، باید برای مزاری حق بدهد. اما وقتی که تمام مسائل به نتیجه میرسد، این شیعیان درباری هستند که در نزد مسعود رفته و میگویند که وقتی تو با مزاری توافق میکنی پس ما چی میشیم؟ میگن مزاری اصلا کاری نیست، تمام نیروهای غرب کابل از ماست و ما وقت خواسته باشیم غرب کابل در نیم روز از وجود مزاری پاکسازی میکنیم. همین ها هستن که باز هم مسعود را تحریک میکنن به جنگ علیه غرب کابل و توطئه چیدن علیه غرب کابل. در آخرین روزهایی که غرب کابل در محاصره دشمنان خود قرار میگیرد، باز هم این شیعیان درباری هم که تحریک کننده حاکمیت انحصاری و خونریز برای جنگ با غرب کابل است. شاهد این مسئله آزاد بیگ و ترجمان خالد است که هر دو در بدترین شرایط غرب کابل در لحظه‌ای که طالبان در چهار آسیاب رسیده بودند وارد غرب کابل شدند و می‌خواستند که جبهه غرب کابل با جبهه شورای نظار همسو و هم هدف در برابر طالبان بجنگند. اما اینها وقتی که میروند، احمد شاه مسعود پس از استدلالات زیاد حاضر می شود که مزاری را بپذیرد و حق مزاری را بپذیرد و جبهه مشترک تشکیل شود. اما این شیعیان درباری هستند که باز هم متاسفانه که حائل می شوند و میگن که نه، مزاری حالا مرده، مزاری دیگه نیست اصلا در غرب کابل. تو در لحظه مرگ یک انسان رو میبری خود برش هویت میتی، شخصیت میتی. ما حاضر هستیم که بریم در غرب کابل تمام مردم غرب کابل رو بسیج کنیم بر علیه مزاری از بین بره. چی ضرورت داره که در آخرین لحظه مزاری مرده رو تو زنده میسازی؟ این حرف است که هم
سید فاضل میگه، هم اکبری میگه و هم کاظمی میگه و هم انوری میگه. همگیشون. حالا جلسه شورای تصمیم گیری شیعیان درباری در شرق کابل در حقیقت برای این دایر می شود تا تلاش های آزاد بیگ و ترجمان خالد را که آمده است پیوند دو تا جبهه را در اینجا وصل کند از هم بگسلاند. چرا؟ راست گفته سید فاضل و راست گفته سید انوری و سید کاظمی که وقت تو با مزاری پیمان بسته میکنی ما چی میشیم؟ ما کجا شویم؟ یعنی پیمان تو با مزاری پیمان مرگ ما هم هست. این نکته را دوستان باید به عنوان خاطره های تاریخ در ذهن خود داشته باشند. در یکی از شماره های امروز ما ارگان نشراتی حزب وحدت اسلامی در روز شمار حوادثی که در غرب کابل است عین مسئله با تمام تفصیلات آن آورده شده است. برادران میتوانند آن را مطالعه کنند. صحبتی که استاد مزاری دارد هم پس از همین شکست همین تلاش‌های آزاد بیگ است. در جمع از دوستان خود میگوید که همیشه وقت ما خواستیم با یک حاکمیت، با یک طرف، با کسانی که حداقل با ما جنگ میکنن ما وارد مذاکره و مصالحه شویم، اینها به عنوان دیوار حائل میشوند. همیشه اینها هستن که میگویند مزاری را باید نابود کرد. ما حق شیعه راست میخوایم، ما با تو سازش میکنیم، ولی با مزاری که حق هزارا رو میخوایم سازش کردن نمیتونیم. گوشه از این حرف استاد مزاری در سخنرانی 15 جد 1371 در مسجد امام خمینی دشت برچی هم یاد میکنه بر ما. میگم ما تمام مسائل ما حل شده بود، ولی اینا میگن که بیاین با ما با شما کنار میایم، با مزاری شما هرگز کنار نمیایم، تو حق هزارا رو میخوایم. این جرم مزاری است. بنابراین شیعیان درباری که جز با مکیدن خون هزاره آشنا نیستند، زندگی دیگر ندارند، هرگز با مزاری آشتی پذیر نیستند. خصومت اینها نیز خصومت ماهوی است. ماهیت اینها در ضد ماهیت مزاری است. مزاری برده اجتماعی است که میخواهد از زیر پای مردم فریاد انسانی خود را بلند کند و اینها کسانی هستند که اولین گام‌ها در سر حلقوم مزاری اند. طبیعی است فریاد مزاری این بت‌ها را میشکنند و اینها باید بسیج شوند. سید فاضل در غرب کابل بزرگترین احترام را نصیب است، اما با احمد شاه مسعود و سیاف وقتی که معاهده نوماده‌ای را امضا میکند، یکی از شرایطش این است که من از شما این را میخواهم که وقتی بر غرب کابل را گرفتین، وقتی حاکمیت تثبیت شد، حقوق سادات و قزلباش‌ها را در نظر بگیرید. کدام حقوق؟ آیا سادات و قزلباش‌ها جزء از جامعه هزاره در این سرزمین نیستند؟ آیا سرنوشت اینها جدا از سرنوشت مردم هزاره است؟ در دیدگاه فاضل بله. چرا؟ که تفکیک میکنن. بنابراین اگر سید فاضل یا دیگر شیعیان درباری با مزاری خصومت میکنن، خصومتشان هرگز آشتی پذیر نبوده. دوستای ما این ذهن را، یعنی این سوال را از ذهن خود بیرون کنن که اگر مزاری میخواد با این شیعیان درباری یک جای شود، آیا امکان نداشت؟ نه. خیلی تلاش صورت گرفت. 3 سال غرب کابل یا مقاومت غرب کابل این شیعیان درباری را مثل خار در چشم و استخوان در گلو حفظ کرد. آخرین سخنرانی استاد مزاری با آه آتشینی که از سینه میکشه نشان میده که چقدر رنج این آدم در درون خود در طول 3 سال کتمان کرده و در آخرین لحظه مجبور است که برای ملت خود بگوید که شما متوجه باشین که اگر احیانا امروز شکست میخورین دلیل شکستتان چیست، یا این همه فشار را که شما تحمل کردین دلیلش چیست. خصومت شیعه درباری با هزاره خر بارکش هرگز پایان پذیر نیست. شیعه درباری از حاکمیت انحصاری تشنه‌تر است به خون هزاره. این را دوستان هرگز فراموش نکنند. اگر هم احیانا هر کسی می آید روی شیعیان درباری در این سرزمین سرمایه گذاری می کند، حق دارد. ما از مسعود گلایه نداریم، ما از پشتون گلایه نداریم، از ازبک گلایه نداریم، از ایران و از پاکستان و از آمریکا و روسیه گلایه نداریم که با ملت ما همکاری نمیکنن. نه، چرا که ملت ما متاسفانه دارای سرنوشت ضلالتباری در این جامعه بودن
که چشم هیچ کس را به طرف خود جلب نمیکنه. هیچ احمق حاضر نیست برای کسی که کوچکترین ارزش انسانی در جامعه خود نداره سرمایه گذاری بکنه. هر کسی میتونه که بر اساس معادله منافع خود در کشور سرمایه گذاری کنه. منافعش در هر جایی که ارزانتر و مطمئنتر تضمین شود تامین شود با همون سرمایه گذاری میکنه. اگر مسعود میه با شیعیان درباری هم پیمان میشه به خاطر که او حقوق سادات و قزلباش میخواد. هزاره را پیمان شیعه در بین یک بوجه انداخته در دروازه حاکمیت میبره چک چک میزنه. بعد میگه که اینی 7 میلیون انسان است. یه 7 میلیون انسان را حق میدی یا مرا حق میدی که 100 فامیل 200 فامیل بد بیرون. 200 فامیل نمیگیرن. کاش همینقدر مردانگی میداشتن که اینا فراتر از شکم و از محدوده خود میاندیشیدن. نه، اینا فقط خود را میخواین، هیچ کسی دیگه غیر از خود نمیخواد. حتی سادات و قزلباش برای اینها یک پوشه است، یک بهانه است. بنابراین مسعود اگر خر هم باشد میفهمد که از مزاری کرده با سید فاضل بسیار آسانتر کنار میاد. چرا؟ به خاطر که سید فاضل خوش حسابتر است. اگر در بهای حق 7 میلیون انسان برای سید فاضل 1% حق بده 2% حق هم بده، باز احمد شاه مسعود برنده است در این جنگ. احمد شاه مسعود حق دارد. این انتظار را داشته باشین که فردا اگر طالب هم در این کشور حاکمیت میگیره، قبل از اینکه با شما وارد معامله شود باز برای با یک شیعی درباری وارد معامله شود. چرا؟ به خاطری که اینها پوشه های بسیار مناسب هستن که همیشه در رخ دربار کشیده میشن. اینا دشنه های هستن که همیشه در دست هر حاکمیت خونریز و ضد مردم، ضد هزاره قرار میگیرن. طالبان که با غرور خود بزرگبینی نژادی میاد در کشور حاکمیت پاشیستی گذشته را باز پیاده بکنن، طبیعی است که با سید فاضل و با سید انوری و با محسنی ممکن است زودتر کنار بیاید. این خوشبینی را نداشته باشین که آل شیعیان درباری رفتن در کنار مسعود، بنابراین دیگه یا نمیتونن در کنار طالب برن. نه، اینا چهره های شیاد و دجال هستن که در هر آخور سرشان پایین میشن. بنابراین منتظر از این باشین که اولین روزی که طالب در غرب کابل میرسه باز هم امینا باشن که برن در زیر علم ادنا سینه بزنن. امینا باشن که باز بیان چهره در شیاد و خونریز برای مزاری ترسیم کنن. امینا باشن که باز برن در غرب کابل آثار جنایت را کشف کنن. چرا؟ به خاطر که از اینها فقط یک منفعت شخصی به کار است. هر کسی بیاید این را تضمین کنه برای از نابطه، برای از بی تفاوت هست. اگر حتی جنرال دوستم هم بیاید در این کشور بخواد حاکمیت انحصاری را پیاده بکنه، تنها خودش در این کشور باشد، شما باز هم انتظار داشته باشین که از شما کرده از چند تا هزاره خریبارکش کرده باز شیعیان درباری برش مقربتر باشه. اگر ایران میایتر از نا سرمایه گذاری میکنم حق دارم. چرا؟ ایران یک کشور است دارای منافع سیاسی خود است. مذهب در زیر گام سیاست ایران از خیلی زمان هاست که له لرده شده. اصلا چیزی به نام مذهب وجود نداره. مذهب قربانی است، فرهنگ قربانی است، فقط سیاست است در اینجا و او سیاست بر پایه نژاد، بر پایه منافع نژادی استوار است. طبیعی است وقتی او در افغانستان بخواد سرمایه گذاری کنه ارزان ترین بازارها رو بر خود پیدا میکنن، ارزان در این آدم‌هایی را پیدا میکنن که اونا بسیار به بهای کم در خدمتشان قرار میگیرن. سید فاضل و محسنی و انوری و اینها بسیار لقمه های آسان ارزان در دست ایران است. ایران را ملامت نکنین که چرا از شیعیان درباری بر علیه مزاری حمایت میکنن. نه، تجربه کرد ایرانی ها که هر چقدر با مزاری همسویی نشان داد، مزاری 7 میلیون انسان در رخش کشید. مزاری را تلاش کرد که در کنار حاکمیت انحصاری بکشانه، در پای از حاکمیت قربانی بکنه، ولی دید که این مزاری 7 میلیون آدم داره. وقتی من ببرم حداقل باید یک توجیه برای از این 7 میلیون انسان باید پیدا کنم. بنابراین برای ایران بسیار باصرفه بود که برای 5-6 تا آدم دیگر پیدا کنه که بسیار ارزان در خدمتش هستن. این حرفش حزمو حبشی است که پیشتر یادش کردم که میگفت این کسان دیگر که در کنار دولت هستن همه‌شان برای پول دم میجنبانند. گفت همه‌شان برای پول دم میجنبانند. این را برای علی موسوی گرمارودی شاعر و ادیب و نویسنده ایرانی که آمده بود در بامیان صحبت‌های جالب داشتیم با اینا، برای اینا میگم. بنابراین ایران حق دارد. ما از ایران گلایه نداریم.
بله وقت از ایران گلایه داریم و بیرحمانه ترین حملات خود بر علیه ایران میکنیم که ایران بیاید با پوشی مذهبی با ما سیاست نژادی بکنه. این هرگز برای ایران نمیبخشیم. چرا؟ شیعه تنها از ایران نیست. شیعه ارزش مذهبی جامعه ما که با خون صدها و هزاران انسان ما در این جامعه او پای گرفته و تبدیل به ارزش شدن. ایران وقتی نه این مذهب را در رخ ما میکشونه و این یک وجه المصالحه قرار میدن، ما به ایران رحم نمیکنیم. ایران در اینجا با چهره اصیل خود وارد نشده که ما با او طرف نباشیم. ایران متاع ما را دزدیده و در ضد ما استفاده میکنن. در این لحظه است ما با ایران خصمانه تر از هر دشمن دیگر مقابله میکنیم، چرا که ایران ارزش های اعتقادی ما را نابود میکنه در اینجا و لجن میکشانه. بنابراین در این لحظه با ایران هیچ سر سازگاری نداریم. ولی اگر ایران واقعا پوشش شیعه را دور بندازه، واقعا چهره اصیل خود از پشت از این نقاب برملا کنه، بگوید که مردم شیعه میان نیست، فقط ما میخوایم منافع سیاسی خود در این کشور تضمین کنیم، دیگه ما حرف نداریم. چشم ما کور باشد، زبان ما بریده باشد که یک گلایه از ایران کنیم، نه. انتظار ما از ایران عین انتظار باشد ممکن از اسرائیل، انتظار ما از ایران عین انتظار باشد ممکن از یک کشور بسیار دور افتاده در آخرین نقطه آفریقا یا آمریکای لاتین. چرا؟ به خاطر که پیوند دیگه ما با ایران نداریم. حالا که ایران اگر گلایه از ایران میکنیم به خاطر عزیز که ایران میخواد که با ما طوری وانمود کنه که گویا جز شیعه دیگر هیچ چیز نمیخواد، ولی عملا میره تمام قدرت خود، امکانات خود در پای کسان قربانی میکنه یا میریزه که اونا تشنه با خون شیعه هستند در جامعه. بنابراین ایران وقتی که در سیاست نژادی و مذهبی خود نفاق‌آلود برخورد میکنه برای ما قابل پذیرش نیست. در غیر از این صورت هیچگاه از ایران گلایه نمیکنیم که چرا رفته در اونجا. بنابراین ما از دوستای خود، از قوم خود، از مردم خود، از ملت افغانستان در مجموع فقط یک نکته میخوایم و او است که به خاطر فریبی که خودشان خوردن دیگران رو ملامت نکنن. دیگه یک درامه داشتن دوستا در امی کویته که فکر میکنم درامه بسیار زیبا بود، درامه اسرائیل. در آخر از یک نکته میگه که کسی که شطرنج بازی میکنه اگر یکیش میبره یکیش میبازه، گونه این معناش نیست که کسی که برده بسیار زیاد آدم ماهر است یا که زیاد بلد است. بخاطر که دیگه شما حماقت کردن، متوجه این نشده که من از چه سیاست‌ها فریب میخورم شکست خوردم. بنابراین ما هم وقتی که میایم در برابر ایران یا تاجیک یا پشتون یا ازبک یا هر کسی دیگه در این جامعه گپ میزنیم، میخوایم از ما انتقاد بکنیم، یک نکته را فراموش نکنیم که اولتر از اون ما خودمون فریب خوردیم. وقتی که من فریب خورده باشم هر کسی حق داره که به جیب مرا خالی کنه. وقتی که من خود خریبارکش در این جامعه بسازم، نه تنها ایران که هر کسی که در این کشور باشد، فرشته روی زمین هم باشد، میسر خرسوار میشه دیگه. بنابراین کوشش کنیم به خاطر نجات روی پای خود استوا شویم، بر مغز و اندیشه خود تکیه کنیم. اگر ما دیدگاه انسانی خود از متن واقعیت‌های اجتماعی خود پیدا نکنیم، همیشه ایران، پاکستان، عربستان، روسیه، هند، ایران هر کدام از اینا حاضر هستن که بیان ما رو در قید دسپوت بسازن. گلایه ما گلایه بسیار واقعا ناشیانه است و نادرست است، غیر قابل توجیه است. این ماهیت تشیع درباری گفتیم ماهیت است که همیشه در خدمت این رقم آدم‌هایی که می‌خواین با سیاست‌های نفاق‌آلود بر جامعه ما به اصطلاح حاکمیت کنن، خون مردم ما رو بریزنن، در خدمتشون قرار می‌گیریم. و سومین چهره کسایی هست که متاسفانه به خاطر جیب خود با مزاری خصومت میکنن. اینا کسایی نیستن که ماهیتاً با مزاری مخالفت داشته باشن، نه، حاضر هستن با مزاری یک جای شوند، ولی نقص مزاری در این است که جیب از رو خالی میکنن. مزاری میخواد سر دسترخوان خشک و خالی اینا رو نگاه کنن و اینا کسایی نیستن که با این حالت اصلا تحمل بکنن. اکثر کسایی که میرن ناآگاهانه یا آگاهانه در خدمت دشمنای مردم ما جامعه ما قرار میگیرن، اکثر کسایی هستن که متاسفانه شیفته پول و شکم خود هستن. شما باور کنین اکثر از این کسا را اگر مزاری حاضر میشد که مثلا اگر 50,000 روپیه دولت ربانی میتایی 45,000 روپیه میتاد، 5,000 کمتر از او، اما اینا حاضر بودن در کنار مزاری باشن، به خاطر که 45,000 روپیه مفت گرفتن، ارزشش در بین جامعهشون محفوظ است. نمیخواین لکه ننگ ابدی تاریخ هم باشن برن 50,000 روپیه بگیرن، نه خیر است، 5,000 روپیه میارزه بین میدن. یک نکته است. پیشتر آقای اختیار یکی از دوستای بسیار خوب کویته ما بهترین مثال را آوردن که گفتن رفت یکی از ریش سفیدا که اگر تو فلان آقای را که در کنار دولت میره پول بده در اینجا اونم آدم نمیره اونم اون طرف، ولی استاد نظری میگه که من چرا بودم
ما رشوت نمیتونم کس را، ما وابسته به یک قوم هستم، به یک ملت هستم. اگر بنا باشد که ما هر فرد از این ملت ما به خاطر که به خاطر خود بیاندیشه، به خاطر سرنوشت خود بیاندیشه، من رشوت بدم، به کی برسم؟ این نکته را باید برادران توجه کنم. بنابراین در صفگیری های اجتماعی هر گاهی که شما میخواید مبارزه اجتماعی کنین، واقعا وارد مبارزه اجتماعی شوین، این از چهره ها به اصطلاح بسیار شناخت دقیق داشته باشین. جبهاتتون خلط نکنین با هم دیگر. یک جبهه حاکمیت انحصاری است، میخواد حقتون از بین ببره، ولی این جز با کمک کسایی که روپوششان نمیتونه که سر شما موفق شود. اگر امینا نباشن، ناگزیر هستن که با شما آمدن، حداقل اگر زیاد ندادن کم با شما قناعت کنن، پیش برن. همین حالتی که مثلا شما تصور کنین احمد شاه مسعود امرای برادران پشتون ما میگیرن، امرای برادرای پشتون که میاد بسیار امتیازات کلان میتن. استاد مزاری در همون سخنرانی 15 جد سال 71 یاد میکنه از یک کسی که رفته و هم از دولت ربانی به خاطر شورای حل و عقدش پیسه گرفته، بسیار پول کم. این میگه که با نمایندگی یک ملت رفتن در دربار ربانی، نمیفهم 8 لک روپیه را گرفته که چند لک روپیه را که ما زیاد دقیق یادم نیست، ولی یک قماندانی که در لوگر هست که یک قماندان صرفا چند نفر ممکنه در اطراف خود داشته باشد، برای از این 40 چند میلیون روپیه میده ربانی. بعد میگه که این نامرد است که وقتی که تو خودت میفروشی چرا ارزان میفروشی؟ ولی واقعیتش است که آدم بین می ارزانم که فروخته باز فایده کرده. چرا؟ به خاطر از اینکه 8 لک روپیه اینو در بازار سیاه کس 8 روپیه نمیخره، ولی دولت ربانی به خاطر چند میلیون هزاری که در پشت خود بار کرده اینو 8 میلیون و 8 لک روپیه میده. بنابراین این رقم معامله خوش و راحت را ربانی و مسعود با پشتون نمیتونه، با ازبکان نمیتونه. شما برین تمام کمک هایی را که احمد شاه مسعود برای جنرال دوستم کرده این را ارزیابی بکنین با تمام کمک هایی که بر شیعیان درباری دادن، 1% 1/1000 اصلا نمیشه. حالا اگر جنرال دوستم فقط یک لبخند طرف ربانی و مسعود بزنه، یک لبخند فقط بزنه، تمام نمی قیمت را که بر شیعیان درباری داده بر جنرال دوستم میتن. چرا؟ با خاطر که دوستم نماینده یک ملیتی هست که اونطور قدرتمند و استوار مصمم یک پارچه در پشت سر جنرال دوستم احساس مجبور کل از قناعت بکنه. ولی شیعیان درباری تو نیستن، اینا بسیار ارزان خودم میفروشن. بنابراین حاکمیت انحصاری تا زمانی که آدم‌های خوش حساب در کنار خود داشته باشد همیشه با شما این رقم خصمانه برخورد میکنن، میکشه شما را، نابود میکنن، قتل عام میکنن، تا که اینا رو در کنار خود داشته باشن. این نکته را باید فراموش نکنیم. دومین جبهه تشیع درباری است که اینا از هر حاکمیت دیگر کرده با شما، از هر خونریزی دیگر کرده دشمنتر است، به خاطر که اینا جنگ سرنوشت داره با شما. اینا هرگز با شما آشتی پذیر نیست. اینا اگر نقاب شیعه را بر رخ بکشن دروغ میگن. چرا؟ به خاطر که متاسفانه در زندگی اجتماعی خود با خون شما رشد یافتن و اصلا تصور نمیتونن که بدون مکیدن خون هزاره زندگی وجود داشته باشد. این دومین. و سومین چهرهش یعنی دشمنای هستن که متاسفانه به خاطر پول، به خاطر سلیقه های شخصی، به خاطر فلان بیمدان میرن در کنار دشمن. اگر شما همونقدر بزرگواری از خود نشان بدین یا حتی همونقدر توانمندی داشته باشین که به همون میزانی که دشمن اینا را پول میده شما پول بدین، به همون میزانی که دشمن تحویل میگیره شما تحویل بگیرین، دیگه اینا دشمن شما نیستن. این جبهات خلط نکنید. هیچگاه در مبارزه اجتماعی صفگیری های اجتماعی را نباید خلط کرد. و این درس هست که ما از شخصیت و زندگی استاد مزاری در غرب کابل گرفتیم و خوشبختانه امروز مثل یک آینه روشن در پیش روی ما هست که ما میتونیم تمام زوایای تاریک زندگی خود در بین از این پیدا بکنیم. امیدوار هستیم که خدا به برکت خون رهبر شهید مزاری، به برکت خون تمام شهدای غرب کابل ما را توفیق بده که حاکمیت واقعا عادلانه انسانی رو در کشور خود پیدا کنیم که در اونجا دیگر انسان به نام انسان با اسم خود جرم نباشه. اللهم انا نرغب الیک فی دولة کریمة تعز بها الاسلام و اهله و تذل بها النفاق و اهله. یا الله. تشکر.